یک نمایش دیگه ای رو با حمید امجد کار کردم، مهر و آینه ها، که در تالار مولوی اول اجرا شد، بعدم در حوزه هنری. نمایش در مورد حضرت علیه. متن بسیار زیبایی رو حمید امجد نوشته. منم سعی خودم رو کردم که با یک فرمی که بیشتر ناشی از فرم تعزیه هست صحنه رو آماده بکنم و لباسا رو هم در اندازه ارزش‌های متن، چون متن فوق‌العاده بود و اجرایی هم که خود حمید کرد، کارگردانیش با حضور بازیگرای خیلی قوی و با سابقه، این مقدمه شد برای چندین همکاری دیگه با حمید امجد در صحنه تئاتر و حتی سینما. در فاصله سرزمین خورشید تا فیلم دوئل، درویش فیلم متولد ماه مهر رو فکر میکنم ساخت. فیلمنامه دوئل رو وقتی که نوشته بود به من پیشنهاد داد و خوندم. به نظرم همچنان یک ایده مرکزی قابل دفاع و جذاب داشت، چون در حالی که مثلا در سرزمین خورشید مواجهه افراد عادی رو با چیزی که در وقوعش هیچ دخالتی ندارن داره به تصویر در میاره، در این فیلم هم سوء استفاده برخی افراد رو از یک موقعیتی که یه آدمایی باید فداکاری بکنن، سوء استفاده این آدما همچنان هست و پنهانه. آمادگی خودم اعلام کردم برای همراهی با این کار. میدونستم باز کار گرفتاری زیادی داره. در واقع یک جور سرزمین خورشید رو در مقیاس حالا بزرگتری بایستی کار میکردیم. هسته اصلی حوادث فیلم، حداقل باز در شروع، در یک ایستگاهی بود، ایستگاه حسینیه که به صورت واقعی در چند کیلومتری خرمشهر، بین اهواز و خرمشهر، ایستگاه حسینیه. ما برای بازسازی اون ایستگاه واقعا شانس آوردیم. 30 کیلومتری تهران تو جاده ساوه، ایستگاه رودشور رو که ایستگاه قدیمیه با معماری رضا شاهی، معماری پهلوی اول، اون معماریش خیلی تغییر نکرده، در خیلی جا تغییر نکرده. در چه معماری این ایستگاه با معماری ایستگاهی که در خرمشهر بود مشابهت داشت، چون این ایستگاه گرچه توش توقف‌هایی هم می‌کردن قطارها، اما در واقع ایستگاه وسایل اسقاطی راهن بود. ما میتونستیم اینا رو راحت جابجا بکنیم و صحنه رو اونجوری که می‌خوایم با استفاده از همینا بچینیم. تراورس‌های خیلی زیادی بودش، قطعات فلزی زیادی بود، ریلا بود، کانکشنایی بود و اینا. فقط بایستی ما فضای در واقع جنوب رو اینجا یه جوری می‌ساختیم. اصلی ترین نشانم نخل بود که در ما یک سیستمی رو طراحی کرده بودیم که با خود همین قطارهای باربری از خرمشهر تنه‌های نخلای پوسیده رو که به درد می‌خورده افتاده بود برامون منتقل می‌کردن تا ایستگاه. ما با اینا رو گذار سری می‌بردیم در محل‌هایی که من علامت گذاری کرده بودم قرار می‌دادیم، در واقع برپا می‌کردیم با توی مثلا گودالای شاید 1 کیلومتری. برگ نخل هم باز از جنوب، برگ نخلی که سال به سال خب اینا میریخت زمین، اینا رو می‌آوردن. ما در یک پاتیلای بزرگی که درست کرده بودیم اینا رو رنگ می‌کردیم، رنگ سبز پوسیده بودن. بعد با یک سیستمی به هر حال اینا رو نصب می‌کردیم به درخت‌ها. یه خط تولید نخل داشتیم اونجا. تجربه‌ای که بعد از سرزمین خورشید به دست آورده بودم این بودش که ما نمیرسیم به یک فضای زمان جنگ درگیری مگر اینکه یک آسمون تیره‌ای داشته باشیم. این آسمون تیره به هر دلیلی اتفاق میفته، به دلیل اصابت خمپاره‌ها و غباری که در فضا شکل میگیره. ولی تصور بکنید در یک فیلم رنگی با یه آسمون آبی خیلی شفاف و زنده و با یه نور آفتاب خیلی درخشان
شما نمیتونین حس جنگ و درگیری رو منتقل کنین. نتیجه بایستی مثل تابلو نقاشی این تغییر پیدا میکرد. تنها راهی که میتونستیم داشته باشیم که من در سرزمین خورشیدم از همین روش استفاده کرده بودم، الان دارم اعتراف میکنم یه روش ضد محیط زیستیه، اما چاره دیگه ای ما نداشتیم. ما بایستی قطعات لاستیک رو میسوزوندیم تا یک دود سیاهی رو به وجود می آورد که با جانمایی دقیق اینا با توجه به وزش باد می اومد و کادر ما رو می پوشوند. یعنی در منطقه‌ای که دوربین ما به سمتش داشت فیلم برداری میکرد، اون قسمت آسمون خاکستری میشد و این خاکستری شدن آسمون تازه اصلا به این مجموعه اشیایی که اون پایین بودن، از درخت‌ها، کانکس‌ها، قطار و هر چیزی که اون پایین، افراد، اینها رو انگار یه پاسپورتوی خیلی خوبی براشون درست میکرد. این رنگا تازه خیلی پخته تر میشدن، درچه به یه کیفیت بصری خیلی خیلی متفاوتی میرسید. توپ، طیاره، موشک، بخواه بیدن! اما میخوام سرتو بنداز بپا! بگو شو، اسم ما نمیخوای چه کار؟ میخوای استخدامم کنی؟ ما زینالون با یه دقاپتی اهل حیین که بنا دارن خونه چنه هر روم یا پس میگیرن، شنافتی؟ حلوا خیر میکنی؟ دارم میان که مگه نگفتم رگبان موقوف؟ بهادر! ایستگاهی بگیر! دارم میگیرم که عشقانه! منصور! این لکنتی درسته شد؟ تراکتور که نیست، آمبولانسه، کار داره! صحنه معروف حمله هوایی به خط و ایستگاه رو ما با حضور هواپیمای شکاری بایستی آماده می‌کردیم. خب چندین روز این رو طراحی کرده بودیم که هواپیما از کجا بایستی بیان، کجا در واقع جای این کالیبرایی که شلیک می‌کردن، انفجاری که میشد، جای گلوله ها، اینا بایستی همه آماده میشد. جمعیت زیادی که 100 نفر بودن، اینا چجوری باید حرکت می‌کردن. درنچه به طراحی 5 تا دوربین در نقاط مختلف و 5 مرحله جابجایی ظرف نیم ساعت رسیدیم. یعنی که نیم ساعت فرصت داشتیم که هواپیماها بیان و چند بار در واقع از بالا سر ما رد بشن. ما در یک قسمتی از فرودگاه مهرآباد با یک بخشی که مربوط به هواپیمای شکاری بود رفتیم، من و قلیزاده و درویش و فکر می‌کنم مرداد میرفرداد دستیار کارگردان رفتیم. من نقشه اون سایتی رو که فیلم برداری انجام میدادیم رودشور رو کشیده بودم، محل خود ایستگاه، ریلای قطار و بقیه رو توش مشخص کرده بودم، ماکتش هم آماده کرده بودم. اون قسمتایی هم که بایستی منفجر میشد و تخریب میشد و غیره، اونا رو هم با فوم و وسایلی که آسیبی نزنه ساخته بودیم. اونجا با فرماندهان اون پایگاه شکاری مثل اتاق فرماندهی جنگ و عملیات ما این نقشه رو گذاشتیم و مشخص کردیم که هواپیما از کجا بایستی بیاد، چقدر طول میکشه که بره دور بزنه و 2 مرتبه بیاد، جهتش بایستی به چه ترتیب باشه تا وقتی که هواپیما میاد ما موقعیت‌های دوربینمون درست باشه، موقعیت‌های شلیکمون سینک باشه با گذشتن هواپیما و غیره. یعنی کاملا چیز بود، یه عملیات نظامی انگار بود. توجه بکنید، موقع عکس العمل و زمین گیر شدن روی کالیپرها نمیخوابید. حرکت! حرکت! بخواب! این کار به عنوان یک تجربه طراحی برای من کار کردن در مقیاس بزرگ بود. دکورای زیادی رو ساختیم، چه به صورت تغییر در شرایط واقعی لوکیشنامون، چه صحنه‌ای که اصلاً به صورت داخلی می‌ساختیم. بعضیاشون رو گفتم، مثلا خونه‌ای که پریوش نظری زندگی می‌کرد رو ما در اون سوله ساختیم، سفالگری بود، زیر زمین بود. یا مثلا صحنه‌های داخل ماشین رو که پژمان بازیقی داره میره به جنوب، برای اینکه درست فیلم برداری بکنیم از امکانات پلاتویی استفاده کردیم. پوسته یک بنز اسقاطی رو گرفتیم و اینو نصف کردیم. درنچه ما یک نصف بنز داشتیم که دوربین به جای راننده قرار گرفته بود، ازش فیلم برداری می‌کرد و پشت سرم
توی اون سوله که تاریک کرده بودیم، حالا مثلا یه ماشینی میومد انگار حرکت میکرد. میدونید میخوام بگم استفاده درست از امکانات صنعتی سینما رو داشتیم میکردیم، اما به جای اینکه ما پلاتو استاندارد داشته باشیم، توی یک سوله‌ای که صنعتی بود و متروکه بود داشتیم کار میکردیم. یا مثلا وقتی که رفتیم آبادان، منزل سعید راد رو، جایی که زندگی میکرد که اون هم زیر زمین بود، ما صحنه‌های بیرونیش رو در همون رودشور ساخته بودیم، ولی وقتی که میرفتن زیر زمین، حالا بعد زیر زمین رو بعد جایی با واسه این رو میساختیم. باورتون میشه که در آبادان آقای نشان، مدیر کل فرهنگی وزارت ارشاد بودن، اونجا خیلی هم زحمت کشیده بودن، یک جایی رو مثل موزه هنرهای معاصر تهران در اونجا درست کرده بودن، در یک منطقه‌ای که منطقه چیزی هم بود، ناسالمی هم بودش از نظر بافت اجتماعی، مواد مخدر خرید و فروش میشد و اینا. یک جای متروکه‌ای بود که یعنی یه موزه هنرهای معاصر بی ربط در یک جای بی ربط و بدون استفاده. ما اون تو دکور زدیم و کار کردیم. اینا مختصات سینمای ایرانه که یه قدر سورئالیستی به نظر میرسه، ولی با این شرایط فیلم برداری کردیم. سراوردی اسکندر، مارنیش زده؟ زمون بدهم بگیر 7 رو ماهات. این قیافه کلکله نه حرف. باز اومدی سراغ است پدرم؟ سرکوف نزن. باغ ملک و قراضه‌آهنش ارزونی تو پسرت. اگه زمینای مزایده نبود میرفتم گدایی. منت میزدی سر ما؟ چه منتی؟ گفتم 7 دارم باهات. مثل نکن بگو. اسماعیل تا به حال مادرش جفته یه مرد توی خونه ندیده. تو نخواستی. او که خودش دل باخته یه جفت دیگرونه. فیروزه سهم پسر یحیان. برای همین دیمان از آموش در آوردی؟ و اومدی به دادخواهی زینال. بگو چرا تو قلتان که نهادیش بره دلت؟ یک جای دیگه هم در فیلم هستش که ما خرمشهر رو بعد بازسازی می‌کردیم. یک تیکه از خیابونی در بندر معشور، بندر ماهشهر قدیم پیدا کرده بودیم که از همون زمانی که ساخته شده بود در واقع شکلش تغییر نکرده بود، فقط متروکه بود. ما در واقع خرمشهر رو اونجا فیلم برداری کردیم. ولی همینطور که شاید مثلا در مورد فیلم طلسم توضیح دادم، اصولا سینما ایجاد یک جغرافیای دروغ به نحو باورپذیر هستش. در این فیلم هم همین اتفاق افتاد. یعنی من بعضی از صحنه‌ها رو یادمه که ما یک سکانس رو، یک پلانش رو در آبادان گرفتیم و دوربین رو به یک فردی است که داره با کسی دیگری صحبت میکنه، پس زمینه آبادان هستش. جواب اون فردی که مقابلش هست رو در شوشتر فیلم برداری کردیم، پس زمینش مثلا نیزارای نیشکر شوشتره یا مناطق اون طرف، چون اونجاها ما یک روستایی رو اونجا آماده کرده بودیم. این جغرافی رو در مناطق مختلف از تهران بگیریم تا جنوب کنار هم دیگه چیدیم تا بتونه جغرافیای فیلم دوئل درست بشه. و صحنه آخر رو هم گمان میکنم که رفتیم کیش و صحنه‌های زیر آب رو فیلم برداری کردیم. به نظر می اومد که خب این فیلم خیلی طراحی سنگین و نمیدونم چشمگیری داره. من برای این فیلم سومین سیمرغم رو گرفتم. یعنی قبلا برای سرزمین خورشید گرفته بودم، برای بانوی اردیبهشت گرفته بودم، ولی در مصاحبه‌ای که کردم گفتم شما اصلا فریب این همه ابعاد کمی خیلی حیرت انگیز رو نخورین. طراحی به اینا نیست، حتی فیلمسازی به این نیست. فیلمسازی به حجم انفجارها و صحنه‌های عظیم نیست. یک چیز دیگری واسه در فیلم اتفاق باید بیفته که ممکنه با 2 تا پرسوناژ در یه خونه هم به اون نتیجه برسیم با کیفیت خیلی بهتر. ما دلم چرکین از زینال به جرم خیانت، چرکینم از ناخدا که مرد خواهرمه.
ولی قفل زبونم در قبال امر اسکندر. زینال هر که هست خائن یا قهرمان از ماست. ما که لطیفم از او گذشتم، شما هم بگذارید. ناخدا مرهم چه داری برای دل سکن حاجی لطیف؟ حکم انصاف ما هم گذشتم. فیروز سهم دایی زاده شه پیشکش ما حاجی لطیف. ای امر اسکندره ناقابل در قبال ضمانت زینال. مبارکه. صحنه آخر فینال فیلم رو با جزو ایده هایی که به نظر من از طراحی میاد، ایده ای رو دادم به درویش که کار فیلم برداری یه مقدار دشوار کرد، یه خودم واقعا زمانش رو بیشتر برد، اما به نظر من لازم بود. فینال فیلم اگر خاطرتون باشه اون صحنه‌ای که همه در اون میدان مین جمع میشن و یک طوفانی هم در گرفته و همه جا داره باد میاد و این خاک‌ها رو پراکنده میکنه، لابلای این خاک بایستی همه با هم صحبت کنن و تیراندازی‌ها انجام میشه و غیره. پیشنهاد این صحنه طوفانی رو من دادم. اگر این طوفان رو داشته باشیم ماجرا خیلی قیامتوار میشه، خیلی آخر زمانی میشه، خیلی فراتر از یک حادثه معمولی میشه. شاید یه چیزی مثلا مثل فینال خوب بد زشت که یک وسترنی بود که من دیده بودم و اونم یک دوئل نهایی داشت به همین شکل. این به این معنیه که حالا بایستی فن بیاریم، حالا بایستی ماسه بریزیم توی صحنه، حالا صدا برداری سر صحنه‌مون دچار مشکل میشه و همه این گرفتاری‌ها. اما درویش ایده رو پسندید، پذیرفت و پای در واقع مشقتش هم هممون ایستادیم و صحنه رو گرفتیم و همین دلیل فکر می‌کنم فینال فیلم فینال جذاب تری شده نسبت به اون چیزی که شاید قبلا تو فیلم نوشته شده. می‌بینی زینال؟ ایل 20 سال پیش ما شدم جلد تو بسم الله. بابا تو حرفی ندارم. تمامش کن. اینجا آخر خطه. همینجا داره گفت صندوق باز میکنی. فلزش از ما داخلش هرچی بود از تو. قبوله ولی تو عباس کله خری زینال. حالا که اینطوره میگم برات داستان این گاف صندوق اسناد محرمانه همش نقشه بود. وقتی تو رفیقات خنجره پاره میکردیم برای عدالت، یه عده خروار طلا میبردن اون برا. مأمور اطلاعات و حکم استاندار و اسناد محرمانش همش دروغ بود. 4 تن طلا بود که نباید بیافتاد دست عراقی‌ها. گرفتیم وقتمو یا بازم بگم برات. من به پروژه خیلی دور خیلی نزدیک ملحق شدم که آقای میرکریمی ساختن. باز من اون جغرافیایی از تهران تا اعماق کویر رو در مناطق مختلف شکل دادم، از جمله در حوالی نائین، خور بیابانک، راور کرمان، کلوت‌های شهداد ابتدای در منزل جنوبی اون کویر لوط تا فینال فیلم. خیلی صحنه‌ها رو دکور ساختیم. 2 تا کاروانسرا رو با همدیگه من ادغام کردم در فیلم که یک کاروانسرا به نظر میرسه و یه تاثیرات عجیب غریبی هم داشت. مثلا روستای مصر رو که یکی از لوکیشن‌های فیلم ما بود و این مسیر جذاب کویری باعث شد که بعداً به عنوان یکی از قطب‌های گردشگری و کویرنوردی اصلا در ایران اونجا تثبیت بشه. یه شخصیتی اونجا بود، یک دکتری بود که خانم دکتری بود که همیشه چهره مریضایی که پیشش میومدن میکشید. خب اون خانمی که نقش بازی میکرد که طبعا نقاشی نمیتونست بکنه، یکی از سرگرمی من این بود که به جای اون نقاشی رو میکردم و در فیلم این تصویرها رو میبینین، چهرهایی که نقاشی شده و کاغذایی که رو دیوار نصب شده و توی بادم تکون میخوره، اون همه طراحی خودمه. اینا مریضامن، همشون پیرن، به حرفشان میارم. همینطور که از گذشته ها و بچه هاشون که رفتن شهر و زمین و زمان میگن، ما هم طرحشون رو میکشم. این اسمش ملوک و ساداته، همه جاش درد میکنه. کم حافظه هم هست، 50 تا نوه نتیجه داره، تو هر شهری 1 دانه. ما هم با یک کن نوهاش اشتباه میگیره. فیلم خیلی طولانی شد، باز به دلیل مشکلاتی که بیشتر از همه ناشی از فیلمبرداری فیلم بودش. آقای خضویی، همون کسی که در اولین فیلمی که من کار میکردم جز گروه صحنه من بودن و بعد من تسلیتشون کرده بودم که برن
درس این کارو بخونن. حمید خوزی رفته و درس این کارو خونده بود و سر این کار به عنوان مدیر فیلمبرداری در کنار ما بود. خودش هم میدونستش که انگار ممکنه ما رو اذیت کنه، چون اول فیلم از من عذرخواهی کرد و بعد دیدم که حق داشت، برای اینکه وسواسی که خوزی داشت برای فیلمبرداری وسواس حرفه‌ای نبود به نظر من. این که همه فیلم رو ما در وقت طلایی بگیریم خب حتما کیفیت بصری فیلم رو خیلی بالا میبره، اما این به قیمت این هست که خیلی زمان فیلم طولانی بشه و شما در بهترین شرایط فقط کار خودتون رو بکنین، نه در سخت‌ترین شرایط بهترین کیفیت رو به دست بیارین که منطق در واقع اقتصادی فیلمسازی حکم میکنه. و حالا اینجا هم ایرادی نداره این که ما 4 صبح بلند شیم بریم ولی همه معطل بشیم تا بالاخره نزدیک ساعت 5 بعد از ظهر فیلم برداری کنیم. این یه خورده بی‌انصافی در حق یه گروه بود. به همین دلایل فیلم متوقف شد، اواخرش در واقع متوقف شد. من مؤمنم که از عوامل کلیدی انتظار نداشتم که این برخورد با من هم بشه، چون خب من بلافاصله میتونستم برم سر یه کار دیگه که رفتم و هیچ دلیلی نداشتش که تا اطلاع ثانوی آنگاژه این کار بخوام باشم. رفتار غیر حرفه‌ای بود. با این حال وقتی که فیلم 2 مرتبه راه افتاد رفتم منطقه کلوت‌ها رو نزدیک شهداد رو که خودم پیشنهاد کرده بودم به عنوان صحنه فینال اونجا فیلم برداری بشه و روش در واقع دفن شدن ماشین رو هم توضیح داده بودم که با کندن زمین اتفاق باید بیفته، نه با واقعا حجم زیاد خاک روی ماشین، چون اصلا مقدور نیستش. کافی ما زمین رو بکنیم و ماشین رو پایین‌تر ببریم. و تجربه که سر فیلم دوئل هم داشتم برای اینکه این طوفان شن رو درست بکنم، این طوفان شن رو اونجا میدونستم که چجوری ما میتونیم برگزار بکنیم. رفتم اونا رو مشخص کردم، اما دیگه سر فیلم برداری باقی نموندم و اون صحنه داخلی ماشین رو هم دیگه نبودم، چون صحنه داخلی بود که تو تهران هم فیلم برداری شد. کارگردان فیلم تقاطع آقای داوودی و تهیه کننده‌اش آقای شفق بودن. فیلم چند تا قصه رو داره به موازات هم دیگه پیش میبره. به نظر من به شدت تحت تاثیر روایت عشق سگی ایناریتو بود که 3 تا روایت رو میبره جلو و یک جایی اینا به هم دیگه وصل میشن. چیزهای تازه و بدیعی بود که در سینمای جهان داشت اتفاق میافتاد به لحاظ فرم و روایت که داوودی از این استفاده کرده بود و فیلم تقاطع رو فیلمنامه تقاطع رو نوشته بود. و یک صحنه کلیدی داشت، صحنه تصادف که یک جای یک تصادفی اتفاق میفته، تصادف منجر به مرگ مثلا 2 نفر. خیلی بضاعت سینمای ایران اجازه نمیداد اون سال‌ها که این صحنه ها رو به شیوهی که ما حداقل در سینمای حرفه‌ای دنیا دیدیم بتونیم برگزار کنیم. میدونستیم چالش اصلی انجام این کاره. خب من یه الگویی تو ذهنم بود که معمولا یه رمپی درست میکنن که 2 تا چرخ یک طرف ماشین روی اون وقتی میره تعادل ماشین به هم میخوره و اینا. خب اینو که پشت صحنه خیلی فیلم‌ها دیده بودیم. ولی گروهی که جلوه‌های ویژه میدانی فیلم رو عهده‌دار بود، آقای روزبهانی و همکارانشون وقتی اومدن گفتن که نه ما یه راهی داریم، یه روشی داریم که برای انجام میدیم، برگزار میکنیم. صحنه رو ما گرفتیم. من برای اینکه این صحنه رو هم که بایستی این تصادف انجام میشد، یک ماشینی از روی پل پرت میشد پایین، یک محلی رو پیدا کردم که فکر میکنم الان میشه یک نقطه ای از اتوبان همت که به دهکده المپیک میرسه. در واقع داشتن اتوبان همت رو میساختن ولی هنوز این قسمتش دست نخورده باقی مونده بود. پیشنهاد من شاید این بود که به دلیل اینکه یک موانعی اونجا هستش که دارن عملیات راهسازی انجام میدن، در چه ماشین تصادف میکنه یا تصادف اتفاق میفته. این فضا رو به صورت مصنوعی آماده کردیم، استوری بوردش رو کشیدم، در نتیجه پیش بینی همه مسائل اجراییش رو کردم. این که مثلا در موقعی که این ماشین سقوط میکنه یا تصادف میکنه ما 2 تا مانکن اون تو گذاشته باشیم با لباس بازیگرای اصلیمون، و بعد یک صحنه‌ای که با الهام از فیلم آن سوی آتش عیاری
ایدهش به نظرم رسیده بود. یه صحنه فوق‌العاده‌ای در اون فیلم هستش که یه ماشین در حال حرکت یه ساعتی رو پرت میکنه بیرون و ساعت فوکوس جلوی دوربین میفته. این اتفاق به صورت واقعی نمیتونه بیفته. از یه تمهیدی استفاده میکنن، از ریورس فیلم برداری کردن. برای اینکه این کارو بکنیم و این ریورس رو انجام بدیم، حتی اینکه یک شبکه‌ای رو باید بسازیم روی با یه بربرینگای خیلی ظریفی که ما ماشین رو برعکس روی اون قرار بدیم و از پشت بکشیم روی زمین، این همه این کارا رو هم کردیم. موقعی که فیلم برداری می‌خواستیم بکنیم 2 تا مشکل به وجود اومد. یکی این که اون گروه جلوه‌های ویژه میدانی که معمولاً انفجارها رو خیلی خوب انجام میدن، مثلا تجربه‌ای که من با همین بچه‌ها در سرزمین خورشید و فیلم دوئل داشتم، چون اینا بیشتر تخریبجیای زمان جنگ بودن و با این ابزارها خوب کار میکنن، چون اینا تحصیل کرده این کار نیستن و خیلی تجربی در یه زمینه محدودی کار کردن، معمولا نمیتونن راه حل مناسبی پیدا بکنن. راه حلی که اینا پیدا کردن راه حل عجیب بود. یه فردی رو پیدا کرده بودن که این برای اینکه از بیمه مردم بتونن پول بگیرن صحنه سازی میکردن که ماشینا رو چپ بکنه. یعنی یه خلافکاری بود. این با ماشین با سرعت میومد و در یک لحظه فرمون میچرخون، ماشین چپ میکرد. ماشین چپ میکرد و بعد اینا میرفتن خسارت می‌کردن. این آدم رو آورده بودن که ماشین رو اینطوری چپ کنه. من باورم نمیشد. من به نظرم خطرناک بود. به همین دلیل داخل ماشین رو دادیم آهنگکشی کردن که اگرم چپ میشه، یعنی حتی با ایده‌ای هم که من داشتم وقتی چپ میشد نباید ماشین از بین میرفت. در 2 مرتبه ما فیلم برداری میکردیم. پس ماشین نباید خودش داغون میشد. شب اول وقتی که اون فرد مورد نظر اومدن که کاری رو که قبلا به کرات انجام داده بودن مقابل این گروه انجام بدن زیر نور پروژکتورها و اینا، به نظر من ترسیده بود و بدنش می‌لرزید و چند بار ماشینش با سرعت اومد اما نتونست کاری رو که به تمرین و به تجربه انجام داده بود قدیما نمیتونست انجام بده، چون اینجا باید از یک جای خاصی شروع میکرد و در یک نقطه به خصوصی هم این کار طبق اون دکوپاژی که تقطیعی که واقعا من استوری بوردش رو آماده کرده بودم این شیوه منتفی شد و قرار شد به اون شیوهی که من پیشنهاد کرده بودم عمل کنیم. فردا اومدیم و به همون شیوه ماشین رو چپ کردیم، همه اتفاقا درست افتاد طبق اون دکوپاژی که تقطیعی که واقعا من استوری بوردش رو آماده کرده بودم، تمام زوایایی رو که میتونست هیجان انگیزتر بکنه انجام دادیم. اما ما یک روزی رو از دست داده بودیم. مدیر تولید خانم منصوری که همسر آقای داودی بودند، قبل از این که ما اون پلان ریورس رو هم بگیریم که خیلی خیلی از نظر من پایان بندی فوق‌العاده‌ای میتونست برای این سکانس داشته باشه، چون ماشین سر می‌خورد میومد تا جلوی دوربین و ما باران کوثری رو با صورت خونینش رو اونجا فوکوس میدیدیم. این رو گفتن چون دیگه وقت نداریم و دیگه داره صبح میشه و باید یه شب دیگه بیایم، آخرش میگذاریم و به اندازه کافی هم پلان گرفتیم و این رو نگرفتن و صحنه رو که اینقدر من روش فکر کرده بودم و زحمت کشیدم و به نفع فیلم بود در واقع نگرفتن. این رفتار غیر حرفه‌ای به نظر من و شیوه درستی نیست. ببینید از ابتدایی که در واقع یه روش غیر استاندارد رو میاریم تا اینکه جایی که باید یه کار رو انجام بدیم به دلیل اینکه حالا دیگه نمیارزه و از خیرش بگذریم، خب به کیفیت کار رفت می‌خوره. با این حال اون صحنه ظاهراً وقتی که